چطور؟ من امیدوارم حالتون خوب باشه. اومدیم با یه دستی که قایم میشه. من و امیر عباس ببخشید اشتباه گفتم. ترپی چیز امیر عباس راهنمایی که نمیخوای؟ نه چرا قایم شده؟ من بازی نمیکنم قایم نکن. چه؟ من بازی نمیکنم. میدونم. سب کن تو اون کنار اون خونه هستا. اون موقع اومدی منو مهیا رو پیدا کردی زدی کنار خونه کنارش هست و روبرویشم. این یه راهنمایی. کجا؟ بیا زمین وسط. یعنی بیا وسط زمین. نیست اینجا. آهان. خب حالا برو تو همون خونه‌ای که بودی. تو همونجا هم. تو اون خونه هم دیگه. تو همین خونه هم. تو همینجا هستم. بعد یه دونه جعبه هم هستم. نه واقعا دارم میگم. برو همونجا که ما رفتی بودم. نه همین تو همین خونه هم دروغ میگه. نزدیک شدی یا نزدیک شدی؟ بهم نزدیکی. تقریبا یه جعبه قرمز زنگه. اون جعبه قرمز نه یه مدل دیگه است. تقریبا نارنجیه. اینجا دی الان از خونه اومدم بیرون. چرا بجا کردی؟ آره دیدی گفتم تو خونه بودم. فقط جامو عوض میکردم تو نفهمی. خب من 3 تا راهنمایی کردم تا الان. ببین بچه من اونجور مال اینا نیست. اگه راست میگه آواز بده تو بیا کف جاده و دیگه تو دیدی اومدم. تبدیل به چی شدی؟ شبیه چرنگی؟ آفرین. اگه نزدیک شدم بگو. با دوربین نگاه کنید.
بگو من همین جاهایی که هستمه. صدا سوز همین جاهایی بچه امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. حتما لایک کنید، کامنت بذارید، بزنید دوباره تو زد تلگرام حتما جوینش بده اومده باشه تا یه ویدیو دیگه، یه برنامه دیگه. بدرود.